اینجا 4 نقل قول و 1 اظهار نظر آورده شده. بعد از شنیدن اونها به این فکر کنید که با کدوم موافق و با کدوم مخالف هستید و چرا. سقط جنین قانونیه چون نوزادها نمیتونن رأی بدن. زنی که روی بدن خودش کنترل نداشته باشه نمیتونه به خودش بگه آزاد. نژاد و رنگ پوست 2 مقوله اجتماعی هستن و از ابتدا در طبیعت مطرح نبودن. اگر اصلاً آزادی قابل معنا کردن باشه، به این معناست که حق اینو داشته باشیم که به مردم چیزهایی بگیم که دوست ندارن بشنون. و مورد آخر، ما معلم هستیم و میگیم زمین گرد نیست. اگر دوست دارید میتونید ویدیو رو متوقف کنید، نظراتتون رو بنویسید و بعد ادامه بدید. وقتی بحثی رو مطرح میکنیم که همه باهاش موافقن، معمولاً صحبت خیلی زود تموم میشه. اما وقتی مخالفت وجود داشته باشه، فرد در مقابل حرفهای دیگه قرار میگیره. ریسک میکنه و پاش گیره. این کار میتونه مسیر گفتگو رو به جایی بکشه که همه افراد حاضر در بحث مطلب بیشتری درباره موضوع یاد بگیرن. اما اگر میخوایم مخالفت کنیم، باید مراقب باشیم که درست این کار رو انجام بدیم. اما مخالفت درست یعنی چی؟ توی سال 2008 پال گراهام سعی کرد این سوال رو با ارائه سلسله مراتبی متشکل از 7 مرحله مخالفت از ضعیف تا قوی توضیح بده. پایین ترین سطح مخالفت ناسزا گفتنه که به خود فرد حمله میشه، نه به گفته هاش. اگر باب و جین بگن ما معلم هستیم و میگیم زمین گرد نیست، ممکنه به اونها بگیم احمق. دوم، حمله به خود فرد و زیر سوال بردن او بدون در نظر گرفتن دلیل و منطقش. اگر بگن ما معلم هستیم و میگیم زمین گرد نیست، میتونیم بگیم شاید شما معلم باشین اما قطعاً دانشمند نیستین. این روش هم مثل ناسزاگویی شکل ضعیفی از مخالفته، چون به خود فرد حمله میشه و به گفته‌هاش کاری نداره. مرحله سوم، واکنش به لحن طرف مقابله. یعنی شیوه گفتارش رو بدون در نظر گرفتن محتوای کلامش نقد کنیم. اگر بگن ما معلمیم و میگیم زمین گرد نیست، میتونیم در پاسخ بگیم نیست کلمه خوبی نیست. اول طرز صحبت کردن رو یاد بگیر، بعد نظر بده. این روش شکل ضعیف مخالفته، چون به لحن شخص ایراد میگیره، نه به محتوای کلامش. همچنان حرف زیادی برای گفتن نداریم. 4مین مرحله نقضه. توی این مرحله کلام طرف مقابل رو نقض میکنیم و به گوینده و چطوری حرف زدنش کاری نداریم. اگر بگن ما معلم هستیم و میگیم زمین گرد نیست، میتونیم متقابلاً بگیم گرد هست. تناقض میتونه مؤثر باشه، چون بعضی وقتها همین که نظر مخالف گفته بشه برای تفهیم مطلب کافیه. اما همیشه همینطوری نیست. استدلال مقابله‌ای یعنی نقض حرف طرف مقابل با دلیل و برهان آوردن و این اولین شکل مخالفت متقاعد کننده است. اگر بگن ما معلم هستیم و میگیم زمین گرد نیست، میتونیم جواب بدیم من دانشمندم، زمینم گرد نیست. در حقیقت زمین از بالا یعنی از فضا کاملا گرد دیده میشه. وقتی مستقیما استدلال اصلی رو هدف قرار میدیم، میتونیم قانع کننده باشیم. اما معمولاً 2 نفر که دارن با شور و اشتیاق در مورد مطلبی بحث میکنن، در واقع احتمالاً دارن موضوع رو از 2 جنبه مختلف میبینن یا درباره 2 چیز متفاوت حرف میزنن. رد نظر در واقع به معنای بیان نقل قول و توضیح دلیل اشتباه بودن حرف طرف مقابله. اگر بگن ما معلم هستیم و میگیم زمین گرد نیست، میتونیم در جواب بگیم وقتی میگید شما معلم هستید و زمین گرد نیست، در واقع منظورتون اینه که شما صلاحیت اینو دارید که درباره زمین نظر بدید و زمین مسطحه. واقعیت اینه که ویدیوهای ارسالی از فضا اثبات میکنن که زمین گرده. این روش درست متقاعد کننده است، اما کمتر پیش میاد استفاده بشه، چون خیلی انرژی میبره.
حالا میرسیم به قوی ترین شکل مخالفت، یعنی رد ایده اصلی. قبل از این سطح اونقدرها صریح و شفاف نبودیم. اگر بگن ما معلم هستیم و میگیم زمین گرد نیست، میتونیم ایده اصلی اونها رو اینطوری رد کنیم. حرف شما درباره گرد نبودن زمین از نظر فنی درسته، چون زمین بیشتر شبیه بیضیه. اما صرفاً با گفتن اینکه زمین چه شکلی هست یا چه شکلی نیست، بدون اینکه هیچ شفاف سازی یا توضیحی داشته باشید، مردم رو به گمراهی میندازید و باعث میشه اون فکری رو بکنن که با عقاید خودشون جور در میاد. شما اگر واقعاً آموزگار و معلم بودید، باید به درک بهتر مردم کمک میکردید، نه گمراه کردنشون. پس حرف شما متضاد و متناقضه. گراهام که ایده این سطوح مخالفت رو داد، معتقد بود که دونستن اشکال مخالفت 3 فایده داره. فایده اول، کمک میکنه تا اون چیزی رو که میخونیم، میبینیم یا میشنویم به درستی ارزیابی کنیم و استدلال‌هایی که از نظر عقلانی نادرست هستن رو تشخیص بدیم. فایده دوم، گفتگوها رو پربار میکنه، چون افراد حاضر در گفتگو روی ایده واقعی تمرکز میکنن. فایده سوم، باعث شادی بیشترمون میشه. حالا چطوری؟ اینطوری که سطوح پایین مخالفت، یعنی اونایی که به خود فرد حمله میکنن، خیلی حس و حال بدجنسی دارن. اما سطوح بالاتر مخالفت به ایده بیان شده حمله میکنن که پذیرش و هضمش آسون تره. اکثر افراد دوست ندارن منفور باشن، هرچند گاهی پیش میاد چون راه بهتری برای ابراز خودشون پیدا نکردن. اما اگر به سطوح بالاتر مخالفت برن، باعث میشه که کمتر بدجنس به نظر برسن و قطعاً شادیشون بیشتر میشه. شما چطور فکر میکنید؟ با گراهام موافقید یا مخالف؟ اگه اعتقاد چندانی به نظر گراهام ندارید، احتمالاً با یکی از 4 اظهار نظری که بالاتر گفتیم مخالف هستین. نظر خودتون رو با یکی از سطوح اظهار نظری که الان گفتیم برامون بنویسید. سقط جنین قانونیه چون نوزادها نمیتونن رأی بدن. زنی که روی بدن خودش کنترل نداشته باشه نمیتونه به خودش بگه آزاد. نژاد و رنگ پوست 2 مقوله اجتماعی هستن و از ابتدا در طبیعت مطرح نبودن. اگر اصلاً آزادی قابل معنا کردن باشه، به این معناست که حق اینو داشته باشیم که به مردم چیزهایی بگیم که دوست ندارن بشنون. این ویدیو و همه ویدیوهای اسپراوتس تحت لایسنس کریتیو کامنز هستن. به این معنا که معلم‌ها و افراد در سراسر دنیا میتونن با ذکر منبع از این ویدیوها توی کلاس‌های آموزشیشون استفاده کنن. همین حالا هم میلیون‌ها نفر بیننده این ویدیوها به زبان‌های مختلف هستن. اگه دوست دارید توی این مسیر حامی ما باشید، به آدرس patreon.com/sprouts سر بزنید.